31 شهریور سال روز آغاز جنگی است که نه ملت ایران خواستارش بود و نه در آن نقشی داشت. جنگی که خمینی و صدام حسین بر مردم ایران تحمیل کردند. جنگی که به جای بازدارندگی و امنیت ایران را 10 سال به عقب برد، چند نسل را در آتش سوزاند و 10 شهر را در ویرانی رها کرد. در 8 سال جنگ 2 سال نخست را شاید بتوان در چارچوب دفاع توضیح داد. همان روزهایی که باقی مانده ارتش ایران در عملیاتی چون آزادی بستان، شکست محاصره آبادان، دسفول، شوش و آزادی خرمشهر انجام داد. خرمشهر رو از دست دشمن گرفتیم و الان در حال پیشروی هستیم. در همان مقطع ایران می توانست با گرفتن امتیازهای سیاسی و امنیتی جنگ را پایان دهد و بازسازی را آغاز کند. خمینی نخواست. او جنگ را نعمت می دانست. جنگ وقتی که واقع می شد انسان را از اون خستگی و از اون چیزهایی که سست می کند انسان را از اون سستی ها و خستگی ها بیرون میاد و فعالیت می کند و جوهره انسان که باید همیشه متحرک و فعال باشد بروز می کند. ملتی که از یک انقلاب اسلامی زخم خورده بود، حالا به ابزاری برای پیشبرد آرمان اسلامی خمینی بدل شده بود. از آن پس جنگ دیگر نه دفاع از مرز و میهن که تداوم سیاست‌های خمینی شد. عملیات رمضان در تیر 1361 نخستین آزمون این جاه طلبی بود. حمله‌ای برای ورود به خاک عراق و رسیدن به بصره. نتیجه شکستی خونین شد. حدود 20,000 ایرانی کشته شدند، هزاران نفر اسیر و مجروح شدند و کودکان و نوجوانان ایرانی در موجهای انسانی در برابر آتش سنگین عراق پرپر شدند. از این پس جنگ به یک ماشین بیوقفه مرگ برای فرزندان ایران بدل شد. ولفرش‌های 1 تا 4 در سالهای 1362 و 1363 در دل استحکامات عراق چیزی جز شکست و فرسایش به جا نگذاشت. عراق خطوط لایه‌ای، میادین مین و آتش توپخانه‌اش را کامل کرده بود و فرماندهان سپاه بدون برتری زرهی یا هوایی جوانان کم سن و سال ایرانی را در موجهای انسانی به قتلگاه می‌فرستادند. پیروزی اولیه در ولفجر 8 و تصرف فاو هم بهای سنگینی داشت. عراق برای بازپسگیری فاو به طور سیستماتیک از سلاح‌های شیمیایی استفاده کرد. هزاران سرباز و نیروی داوطلب ایرانی با تاول‌های شیمیایی و ریه‌های سوخته به عقب بازگشتند و صدها نفر هم جان باختند. اما نقطه اوج تراژدی کربلای 4 و کربلای 5 بود. به پیش بروید.
عملیات کربلای 4 در دی 1365 نمونه آشکار از بیکفایتی فرماندهی بود. عملیات لو رفته بود، عراق با آمادگی کامل در کمین بود و هزاران ایرانی در چند روز قتل عام شدند. لقد اختاروا بأنفسهم الموت على أيدي العراقيين الشرفاء فليذوقوا إذن الموت علقما زؤاما هذا هو جزاؤهم العادل وعقابهم الذي يستحقون. اصرار بر تصرف بصره بدون پشتیبانی زرهی و هوایی تنها فرسایش قوای ایرانی را به همراه داشت. چند هفته بعد در کربلای 5 خونین‌ترین نبرد جنگ در شلمچه رخ داد. 10,000 ایرانی کشته و مجروح شدند بیان که حتی یک هدف سیاسی محقق شود. و الفجر 9 و سلسله عملیات‌های پایانی جنگ هم جز تلفات انسانی و قربانیان شیمیایی نتیجه دیگری نداشت. در این میان استفاده گسترده حکومت از کودکان و نوجوانان لکه‌ای پاک نشدنی بر کارنامه جمهوری اسلامی در جنگ 8 ساله است. اقدامی که مصداق بارز جنایت جنگی است. همه کسانی که میتوانند باید به جلو برند، حتی اونایی که نمیتوانند. مهداد عزاللهی، اعزامی از اصفهان و وظیفه در این گردان تخریب چیه؟ و یک پیام برای ملت ایران دارم که این دعا کردن امام رو یادشون نره. واقعا این امام هر لحظه روحیه به ما میده. واقعا این در 45مین سالگرد آغاز جنگ 8 ساله نگاه ایرانی‌ها به آن جنگ خانمانسوز همچنان دوگانه است. از یک طرف همدلی با فرزندانی که در دفاع از خانه و خاکشان جان دادند و از دیگر سوی تلخی نداشتن هیچ همدلی با آرمان‌های خمینی و صدام که جنگ را به آنها تحمیل کردند. ایران در گرداب جنگی افتاد که آغاز و پایانش به اراده مردم نبود. 8 سال جنگ 10,000 کشته و مجروح، صدها هزار آواره و میلیاردها دلار خسارت اقتصادی برای مردم ایران هزینه داشت. جنگ خمینی و صدام تنها جنگی میان دو کشور نبود، جنگی بود علیه آینده. امروز در سالگرد آن روز شوم بیش از هر چیزی سیاست‌های جاه طلبانه دو رهبر مستبد در ذهن‌ها مانده. خمینی که ایران را گروگان گرفت، چند نسلش را قربانی کرد و نهادهای ملی را به مسیر فروپاشی کشاند و صدامی که همسو با آرمان خمینی جوانان ایرانی را قتل عام کرد و به خاک ایران یورش برد.